سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب تو این ویدیو به چند شهر مختلف ایران میریم و با هم شب‌های تابستونی این شهرها رو میبینیم. اینجا فودکورت و رستوران‌های مرکز خرید سانا در محله فرمانیه تهران. مرکز خرید سانا هم یک مرکز خرید شیک و مدرن در بولوار اندرسکوی تهران تو منطقه 1. بریم با هم دیگه حال و هوای این فودکورت رو ببینیم. وکیلی یعنی مثلا تمام دوستای عزیزم، ما الان در یکی از پارک‌های جنوب غرب تهرانیم. اینجا پارک رضوانه که در قدیم به اون پارک بابایی‌ها میگفتن. این پارک تو منطقه 10 تهران در خیابون کمیله و یکی از پارک‌های خوب این منطقه به حساب میاد. یادش بخیر اینجا هنوزم از این اسباب بازی‌های قدیمی رو میفروشن.
اینجا هم قیمت وسایل بازی رو نوشتن که همشون تقریباً به جز ماشین برقی 15,000 تومنه که اگه به دلار بخوام حساب کنم میشه حدود 50 سنت. دوستای عزیزم، اینجا میدون عطار در خیابون درختی شهر کرجه. شهر کرج هم در فاصله 50 کیلومتری از غرب شهر تهرانه و یکی از شهرهای پرجمعیت ایران به حساب میاد. الان هم که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه است و ساعت هم حدود 10:30 شبه. اینجا هم مرکز خرید زندگی تو میدون عطار کرجه که بریم با هم دیگه این مرکز خرید جمع و جور رو ببینیم.
دوستان، ما الان در شمال ایرانیم و اینجا شهر زیبای سلمانشهر یا همون متلقوی سابقه. اینجا شب‌های خیلی زیبایی داره و پر از رستورانه که بریم با هم دیگه قسمتی از این شهر رو ببینیم. دوستای گلم، اینجا آخرین شهریه که ما تو این ویدیو اومدیم. اینجا شهر زیبای مرزن آباد در استان مازندران ایرانه که شمال ایران میشه. همونجا تا برکل مالی بشه جاده چالوس دقیقاً از وسط این شهر میگذره که میبینید کمی ترافیک هم هستش و این شهر فاصله 25 کیلومتری از دریای خزر و شهر چالوس داره و نزدیک به شهر کلاردشت هم هست. این شهر قدمت بسیار زیادی داره و خیلی هم قشنگه. من حتما یک ویدیو جداگانه از شهر مرزن آباد میگیرم.
اینجا هم پر از فروشگاه صنایع دستی و سوغاتی شماله که کلوچه یکی از اصلی ترین سوغات شماله که میبینید چقدر اینجا زیاده. کلا شمال ایران سوغاتی زیاد داره، مثل کلوچه، سیر، زیتون، مرکبات و کلی خوراکی‌های خوشمزه دیگه که اگه به شمال ایران اومدین حتما این مواد غذایی خوشمزه رو یادتون نره. از نزدیک این سیرهای تازه هم بهتون نشون بدم. دوستای عزیزم خیلی ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. این نوع ویدیوها که به چند شهر مختلف یا چند تا مکان مختلف میریم میدونم که خیلیاتون دوست دارین و مورد استقبال خیلیاتون قرار گرفته. خیلی ممنونم. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.